خاطره دوم که حالا زیاد خاطره است، این دو سه تا رو میگم که وقت برنامه رو زیاد نگیرم. من و همه زندانی ها رو در اونجا اشکامون رو جاری میکرد. وجود یک زندانی خانم بود در اونجا، شمارش 600 در بگرام 650 شمارش بود. خانم بود، اردو صحبت میکرد. ما نمیدونستیم کیه چیه، اما پشتو کم بلد بود یا اون کلمات پشتو رو میگفت. این خانم در اتاق انفرادی بود، با جمع نبود. ما زجه ها، ناله ها، شعر، دعا ایناشو میشنیدیم، با بلند دعا میکرد. بدترین لحظات زمانی بود که این خانم رو میبردن، 2 نفر سرباز عسکر یا سرباز مرد یا زن میبردن از اتاق انفرادی از جلو مرد میکردن دستشویی و یا بر میگردونن یا میبردن برای تعویض لباس و شاور و دوش. در این من زیاد نگاه کردم که همه زندانی ها سرشون رو پایین مینداختن و اشک جاری بود از چشماشون. چون در افغانستان میدونید که مسئله ناموسی در همه جهان اسلام، خصوص افغانستان، مسئله ناموس و خانوما رو خیلی غیرت دارن. خانم یعنی وقتی می اومد بی حجاب بود وقتی که می آوردنش و می بردنش؟ من چندین بار خوب نگاه کردم که بلکه بتونم چهرهش رو ببینم، که یه بار دیدم و این موهاش ژولیده بلند، شاید ماها شانه ندیده بود. بعض وقتا فقط یه عینک و چشمبند رو تو چشمش میکرد، یعنی چشمش بسته بود و اون گوشیم تو گوشش بود، دست و پاش بسته بود. اینو میبردن. بعد من 2-3 بارم دیدم یه شالم تو سرش بود. و حالا هر کی از خانم‌ها، از مریضا، از کسی یه موهاش ژولیده باشه، اون خاطره تو یادم میشه. و شاید من بگم من نه تنها من، همه زندانیای که اونجا بودن، این یک از بدترین خاطراتش باشه. و زندانی شماره 650. این بعدم تو این اواخر وقتی از زندان آزاد شدم، تو فیسبوک و تو فضای مجازی من وقتی یه عکس رو به نمایش گذاشتن، من دیدم که این شبیه همون کسی که من دیدم تو بگرام دیدم. کی بود این کسی که شما؟ یک کسی به نام عافیه صدیقی از پاکستانه و حالا طبیعیه که در آمریکا زندانی است. من زیاد از چیش نمیدونم، اما عکسشو وقتی با اون عکس مقایسه میکنیم، شما مگه هر وقت عکسشو دیدی و با حالا شاید با موهای، همون موهایی که من میگم موهای ژولیده بوده باشه و موهای مشکی، که این دو خاطره است بدترین خاطرات عمرم بوده که شاید از ذهنم. خانم عافیه صدیقی، حالا من اینجا گفتگو با شما متوقف بکنم، اما قبل از اینکه بریم بخش بعدی رو ببینیم، من یه توضیح اینجا لازم میدونم ذکر بکنم. این زندانی شماره 650 زندان بگرام که آقای دکتر موسوی ذکرش رو گفتن، خانم عافیه صدیقی. بله، خانم عافیه صدیقی، شاید جالب باشه که شما بدونید که بنا بود که خواهر خانم عافیه صدیقی مهمان برنامه هم قصه باشه. بنده قریب به شاید 40 روز گذشته تماس تلفنی رو داشتم با خانم دکتر فوزیه صدیقی، خواهر خانم عافیه صدیقی، و بنا بود خواهر ایشون دعوت بشن به برنامه هم قصه تا داستان زندگی تلخ و دردناک عافیه صدیقی رو برای ما روایت بکنن. عافیه صدیقی دختری که فارغ التحصیل یکی از دانشگاه‌های بنام و شناخته شده ایالات متحده آمریکاست و سال 2008 یک خبرنگار غربی پرونده‌ای رو تحت عنوان پرونده زندانی شماره 650 بگرام مطرح میکنه که بعدها متوجه میشن که این خانم همین خانم دکتر عافیه صدیقی بوده که این خانم کماکان الان در زندان به سر میبره در ایالات متحده آمریکا.